سلام علیکم بچه‌ها، امید که جور صحتمند باشین. بازم برادرتون رومان نوری در خدمت شماست. ما بچه‌ها بعد وقتا آمدم زنمپ باز کردیم، آمدم همچنان انستالم کردم زنمپ، مگم زنمپ برام باز نمیکنه. گرافیکلی انمپ کس در این قسمت بعد از انستالیشن یا بعد بعض وقتا که کلید نکست آپدیت نکنین همین مشکلات پیش میاد. در این قسمت ها میبینیم که نه از روت باز میکنه نه از یوزر ساده ای را باز میکنه. گرچه که ما تمامش انستال کردیم هیچ کدام مشکل نداره. بچه داخل یوتیوب در داخل دسکریپشن ما اینی لینک ها را مندازیم. این لینک ها را شما میگیرین چی میکنین؟ دانلود میکنین. بعض پکیج ها نیاز است. حالا بریم طرف از اینکه سولوشن از این چی است، رقم میتونیم این مشکلات را رفع کنیم. من در این قسمت کلیک میکنم یا در این قسمت ترمینال باز میکنم. در روت هستم. در روت ما نیاز دارم که یک فولدر کرییت کنم. از چی استفاده میکنیم؟ mkdir و بعد از اون میگم zenmap.fix. یک نام میتین، هر نامه که دادیم فرق نمیکنه. cd میگن zenmap fix، داخل از این فولدر شما میشین. بعد از اون در این قسمت من یک فایل براتون شیر میکنم. در یوتیوب داخل دسکریپشن در زیر ویدیو است. شما هر کدام از این میگیرین داخل ترمینالتان چی میکنین؟ پیست میکنین داخل می فولدره که شدین. انتر میکنیم. پکیج هایی که نیاز داره یا هم دانلود میشه و بعد از او استپ دومش پکیج های بسیار کم هست، آنقدر زیاد هم نیست. دو و بالاخره سیمش هم میگیریم در این قسمت پیستش و یا از این شد. و بعد از اینکه خلاص شد میریم میخوایم چی کنیم؟ میره انستال کنیم. صفحه خود کلین میکنیم و ls میگیم. در ls که میبینیم بچه سیدانه پکیج را که ما نیاز داشتیم گرفتیم. ldpk g داش چی بود داش i. بعد از اون یک دانه از این ما شما چی میکنیم؟ میره کاپی میکنیم. کاپی و در این قسمت پیست انتر میکنیم این انستال شد. دوباره در این قسمت میم دیگه شب میتونیم تایپ هم کنیم پایتون چی است gt دومش است. دومش هم ما شما استفاده کردیم. میم طرف چی؟ طرف سیو. پایتون اس ایشان ما شما دانلود کردیم انستال کردیم. بله یک دانش بچه ایرور داد. میبینیم که داش انستال گفته. یعنی پکیج باید است ما شما چی کنیم؟ انستال کنیم. خب ببینیم اگر باز نشد باز او پکیج هم انستال میکنیم. در این قسمت میگیم zenmap انتر میکنیم. بله میبینیم که zenmap ما در این قسمت باز میشه. هیچ کدام مشکلات نیست. از این قسمت هم ما شما میتونیم zenmap خود باز کنیم. کلیک میکنیم میبینیم بله zenmap ما باز شده. zenmap ما درست کار میکنه. بله درست کار میکنه. شما میتونین باز اسکن همراهش انجام بدید. یا ما تربل شوتینگ از این بود که چرا هم میتونیم zenmap فکس کنیم همون مشکلاتی که داشت. وقتتان خوش. For securing your network, join ACDI Afghanistan Cyber Defense Intelligence.